خانم بله. میشه مصدق اوقاتتون بشم؟ میخوای مخمو بزنی؟ چطور؟ اشکال نداره، بزن. این چیه؟ دروغ سنجه. آها. خب بگو چی شد من خوشت اومد؟ دیدمتون متوجه میشونم که شما با بقیه دخترها فرق دارین. البته که دخترها با هم فرقی ندارن. خیلی از چهرهتون خوشم اومد. یعنی چهره مهم نیست، اخلاق مهمه. من واقعا دخترها رو دوست دارم. مثلا هر کی میخواد باشه فقط دختر باشه. با شما دنبال یک رابطه طولانی مدت کوتاه مدت خوب یک شب رویایی. من که دارم به شما پیشنهاد میدم همه دخترها دنبالم. من دنبال همه دخترام ضعف دارم. چرا انقدر دروغ میگی؟ به جون مادرم که اصلا حواسم نیست. من پارسال مادرم از دست یادم رفته بود، ولی اینو